سلام علیکم. علیکم سلام، بفرمایید. اما جون من با چیدم خانم کار دارم، زنگ میزنم جواب نمیده. آره شناختمت، قبلا یه بار اومده بودی. آره اون شب یکم اعصابم خورد بود. تو خبر نداری؟ هچی؟ چیدم خانم سه روز پیش ازدواج کرد، الانم رفتم ماه عسل، پدر مادرش هم نیستن، رفتم مسافرت. گفتی چی کار کرده؟ ازدواج کرده پسرم، اونم با یه تاجر پولدار. برای ماه عسل رفتم بورا بورا. چی میگه تو عمو؟ ازدواج کدومه؟ واقعیت رو میگم، اگه باور نمی کنی برو روزنامه ها رو بخون. اسمشو میخوای چی بذاری؟ هرچی شما بگیم بابا جون. بذاریم حاتم، اسم پدرم، فرزند صدرالدین و دخترم سوگل. اسم تو رو میذاریم حاتم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، الله اکبر الله اکبر الله اکبر. پروردگارا از درگاه تو برای این بچه سلامتی، عمر طولانی و با عزت آرزو میکنم. دعا میکنم اولاد خوبی برای خانواده و وطنمون باشه. آمین آمین آمین. بگیرش به خیر و خوشی دخترم. ممنون بابا جون. اسمشو گذاشت حاتم. حاتم چی آخه صدرالدین؟ من میخواستم اسم بچه رو بذارم یاغمور. آخه یاغمورم شد اسم؟ چرا چرت میگی تو؟ مگه چشه؟ خب اسم پدر بزرگم گذاشتی که چشه؟ صدرالدین لاغل اسم درگوشیش حاتم باشه. ببین یاغمور حاتم قشنگی دیگه. ببین سوگل جان، یاغمور و توپراک و اینا به درد ما نمیخوره. خواهش میکنم، بابام اسمشو گذاشت حاتم، تموم شد و رفت. یعنی من نمیتونم اسم بچه‌ای که خودم به دنیا آوردم و بذارم؟ آخه من کجا زندگی میکنم؟ این چه زندگیه که من دارم؟ آخ عزیزم، عشقم، قربونت بره مامان. سوگل عزیزم بخواب مامان، بخواب فدات بشم. سوگل جان عزیزم، ببین بعد این یه دختر به دنیا میاریم، اسمشو هر چی میخوای بذار، یاغمور، توپراک، هر چی تو بگی قبول میکنم، باشه؟ فقط اینو بیخیال شو. آفر پسر گلم، حاتم خوشگل خودم. صدرالدین سوگل خواهش کردم. شب بریم بیرون غذا بخوریم، یه چیزی هم که میخوام راجبش باهات حرف بزنم. باشه هر چی تو بگی. ممنون دخترم. واویلو خبر مصیبتو شنیده؟ کدوم خبرو؟ چیدم ازدواج کرده. چی؟ الانم رفتن ماه عسل، اونم جزایر بورا بورای فرانسه. پسرم مگه خودت بهش نگفتی برو ازدواج کن؟ آه من گفتم، ولی بابا از کجا میدونستم سه ماه آزاد میشیم؟ من گفتم که کم کمش 30 سال رو شاخمونه، برای همین گفتم.
پای رازم با زندان انداختنش به چرمو کردن با بیرون آوردنش. یکی طلبت. خب حالا که ازدواج کرده کارش نمیشه کرد. داداش راستش ما میدونستیم ولی نتونستیم بهت بگیم. اون تو به حد کافی داغون بودی، نخواستیم بدتر شی پسر. فقط همین. بس دیگه، خودتو ناراحت نکن، کاریه که شده پسرم. دخترم حق داره. اونش که بله، کاریه که شده. من تازه رسیدم سینان جون. اونجوری که بابا میگفت باهاش قهری؟ آره دیگه مثل سابق نیستی. یعنی اصلا امکانش نیست؟ انگار نه. فهمیدم. فهمیدم خاله عایشه کن. راستی فردا تولدمه. واقعا؟ آره. یعنی اگه بخوای بهم کادو بدی با پیکم میتونی بفرستیش. باشه میفرستم. در میزنن، میشه بعدم بیت زنگ بزنم. باشه خدافظ. چی میخوای؟ تو چی داری؟ واسه تو چیزی ندارم. عایشه گل بذار بیام تو. یه فرصت دیگه به هم بده. یه فرصت دیگه؟ یه فرصت دیگه میخوای؟ پایر از من به تعداد ماهی سره بهت فرصت دادم. هر بارشم خودمو گول زدم، گفتم این دفعه دیگه تمومه، این آخریش. گفتم دیگه آدم میشه. ولی تو چیکار کردی؟ آدم نشدم. آدم نشدی پایر، آدم به شو هم نیستی. هر بار خودمو قانع کردم، گفتم این بشر دوست داره، تو هم دوستش داری. گفتم حالا میبینی عایشه گل، این دفعه دیگه همه چی درست میشه. گفتم یه روز میاد خوشبختی رو حس میکنی. مثل احمقا این حرفا رو با خودم میگفتم پویراز. ببین سما، خفه شدم. ببین دختر، من از چند ماه پیش دارم خودم رو واسه گفتن این حرفا آماده میکنم، ولی خب منم آدمم دیگه، یه وقت زبونم نمیچرخه. تتپته میافتم و نمیتونم حرف دلم رو بزنم. تو دختر عاقلی هستی، هر جا گیر کردم خودت بی‌معطلی ادامه بده. خب باشه. ببین اونجایی که ازدواج امر خیلی مقدسیه، واسه اتفاق افتادنش یه مرد و یه زن، خلاصه یعنی دو نفر لازمه. میتونم یه پرانتز کوچولو باز کنم؟ باز کن. هر چی میخوای بگی بگو، ولی اگه چرت و پرت نگی ممنون میشم. ای والا. خوبه. ای بابا حسابی رشته کلمات دستم در رفت. تازه داشتم میرسیدم به اصل مطلب. قربونت نپر وسط حرفم. ببین میخوام بگم که ای بابا، داداش برو اونور بزن دیگه. به نظر من که خیلی رومانتیکه، مگه نه سفر؟ اصلا هم رومانتیک نیست. بگی داداش حالا دیگه برو، داریم خیر سرمون حرف میزنیم. برو برادر من. اگه قول بدم چی؟ قول بدم که دیگه تکرار نمیشه چی؟ خودتو بذار جای من. تو بودی خودتو باور میکردی. تو هیچ وقت نمیتونی بفهمی پویراز کارایل بودن یعنی چی. عایشه گل حتی تصورشم نمیتونی بکنی. بابا آخه من مگه میخواستم تو چشمای زنی که عاشقشم نگاه کنم و چپ و راست بهش دروغ و اینجور چیزا بگم؟ واقعا فکر میکنی میخواستم؟ فکر میکنی برای من عذاب‌آور نبود؟
تو این دنیا عذاب ترس از دست دادنت واسه داغون شدنم کافی آیشه گل. دیگه برای گفتن این حرفا خیلی دیره پویراز کارایل عزیز. از این به بعد دیگه تو زندگی آیشه گلی وجود نداره. بهتره بهش عادت کنی. به هم دست نزن. هیچ میدونی تو چی هستی؟ تو یه گردابی. گردابی که اونایی که میخوان ازت فرار کنن و میکشی سمت خودت و تو خودت خفشون میکنی. ولی تو چیزیت نمیشه. اونایی که دوست دارن داغون میشن. این ما این که بیچاره میشیم و دنیامون رو سرمون خراب میشه. میگم حالا که حرفمون رو با مقوله ازدواج شروع کردیم که خوبم شد، اگه گذاشتن دیگه بریم سر اصل مطلب. سفر چی کار میکنی؟ چند دقیقه این دور بر نبینمت. سفر داری چی کار میکنی؟ دو دقیقه دندون به جیگر بگیر. اینم اصل مطلب. یا الان این انگشتر رو دستت میکنی، این گزینه اول، یا یکی خالی میکنم تو مخم، اینم گزینه دوم. دیگه انتخاب با خودته. تو فکر کنم الان انگاری به هم پیشنهاد ازدواج داری. مسکاره قابل کدوم گزینه؟ میتونم یکم فکر کنم؟ نمیتونی. ببین یه کاری بکن، یه انجمن را بنداز، انجمن آسیب دیدگان حادثه پویراز کارایل. بگو بابات بیاد، حتی بانورم دعوت کن، ماهی یه بار جلسه بذاری، غذا بخورین، نوشیدنی میل کنین، از مایه‌دار کمک‌های مردمی جمع‌آوری کنین، بعد همتون بشینین برای من دلسوزی کنین، بعدش هم صدای خنده و شادیتون بره تا آسمون. چطوره؟ خوبه؟ خوب نیست جونم، اصلنم خوب نیست. من فرار کردم رفتم، به خاطر تو خونه و زندگی و کاروبار و همه چیمو ول کردم. مگه چی کارت کرده بودم؟ گناه من چی بود؟ بگو دیگه. فراموش کن، آیشه گل دیگه نیست. من میخوام فراموشت کنم، به خدا میخوام، ولی خنده هات نمیذاره دیگه بابا. چشمات از یه طرف، راه رفتنت، عطرت، اینجوری دو دستی گرفتن فنجون قهوه‌ت وقتی خیلی داغه، حتی قیافه عصبی الانت هم نمیذاره فراموشت کنم. من چی کار کنم؟ این حرفا رو قبلنم خیلی شنیدم پویراز، گوشم از این حرفا پره. ببین، میدونی بهترین کاری که میتونیم بکنیم چیه؟ بیا به حرفم گوش کن، خیلی محترمانه تمومش کن. فکر کنیم اصلا همچین چیزی نبوده و هرگز اتفاق نیفتاده، قبوله؟ فکر میکنی میشه؟ شد و تموم شد. دیگه چی بگو دیگه دختر، میخوای همینجا سکته رو بزنم؟ اینم شد گزینه صفر. خیلی استرس داری؟ معلومه که استرس دارم، بار اولی که دارم به یکی پیشنهاد ازدواج میدم. پره ها میدونم، بذار سر جاش. اول انگوشتر. وای خوشت اومد. این برای پیشنهاد ازدواج یکم زیاد نیست؟ بابا رفتم جواهر فروشی بهش گفتم گرونترین انگشترت رو بده، اونم یکی نشونم داد، خیلی خوشم اومد، ولی پولم نرسید، واسه همین اینو گرفتم دیگه. بهت میاد. کارت شناسایی تو بده. واسه چی؟ 22 اکتبر ازدواج میکنیم،
فکر کنم تو خونه عقد کنیم بهتر باشه. همون شب ساعت 12 پرواز میکنیم. 3 روز پاریس، 3 روزم نیس. ما رو گرفتی؟ فکر همه جاشو کرده بودم سفر، حتی لباس عروسم هم حاضره. واقعا که بابا یه دفعه هم که شده جلو نزن دیگه، فقط یه بار دختر جون. آی ساکسیفونی بیا اینجا بینم. ترومپت. خیلی خوب، آی ترومپتی بیا اینجا. سفر ساکسیفون و ترومپت رو ول کن، بریم به بابا خبر بدیم. باشه ولش کن، بزن بغل. گارسون کوچول بیا اینجا. پسن گوله به پر صورت حساب ما رو بیار. بودو بودو خیلی کار داریم. بودو بابا همین بستشونو پاشو زودتر بریم بابا. Çatar gibi en sıcak sözlerin azarlar gibi hiç bağlanır mıydım çocuklar gibi ah bu şarkıların gözükür. Hiç bağlanır mıydım çocuklar gibi? Ah bu şarkıların gözü kör.
seni terk edip de gitmek var ama ah bu şarkıların gözü kör olsun ah bu şarkıların بابا این جریان عادل توپالو کی برامون تعریف میکنی؟ حتی منم نمیدونم این یارو چی میخواد؟ از ما؟ از شما؟ میتونیم طرف رو پیدا کنیم؟ اصلا چجوری؟ سلام علیکم. سلام. علیکم سلام. علیکم سلام. بابا ما میخواییم ازدواج کنیم. آفر ما اصلا بره چیز اسمش چی بود؟ با سلام میگم جزیره بورا بود. سفر خان جونم من که یادم نمیاد به دختر داده باشم. اصلا خواستگاری نکردم. برو اول بزرگتر تو بیار خواستگاری کن تا بعدش ببینیم چی میشه. بابا بزرگتر ما تویی بابا جستو کسی رو نهرم. ولی میگن الان وقتشه بورا بورا خب حالا بیخیال شما هم بشینین داشتیم در مورد عادل توپال حرف میزدیم. عادل توپال قدیمی ترین دشمن منه، اولین دشمنم، تنها دشمنم. پدر من امام جماعت بود، با صدای خیلی خوبی قرآن میخوند. مگه میشه یه نفر اینقدر محبوب باشه؟ همه پدرمو دوست داشتن. ولی خب بودن آدماییم که باهاش خصومت داشتن. پدر بیگناه و معصومم. پدرم اون روز رفت بیرون. نمیدونست داره میره پیشواز مرگ. البته اگه میدونست بازم میرفت. شجاعتر از این حرفا بود. چهار تا برادر بهش حمله کردن. ولی این عادل بوده که از پشت بهش چاقو زده. همشون اون موقع هم سن و سال من بودن. قیافه‌شون رو ندیدم ولی میدونستم کیان. بابا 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 کی کار کرد؟ بابا تو رو خدا چشماتو باز کن قربونت برم بابا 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 بابا, بابا. بابا بابا بعدش بعدش
همشون رو پیدا کردم، حساب سه تاشون رو رسیدم، ولی خب این عادل رو فراریش دادم. سالها دنبالش گشتم و گشتم تا بالاخره ردش رو گرفتم، ولی بازم فهمید و فرار کرد. الان بازم آفتابی شده، معلومه که یه جای همین دور براست. هنوزم خیلی خوب میدونه که دنبالشم، هنوزم نمیتونه بدونه که پشت سرش رو نگاه کنه قدم برداره، هنوزم شبا قبل از خواب در پنجره رو محکم قفل میکنه. هر طور شده پیداش میکنه، ما حقشو میذاریم کف دستش. نمیدونم، انگار برای انتقام گرفتن زیادی پیرم و برای فراموش کردن زیادی جوون. دیگه واقعا خیلی خسته شدم، فقط میخوام با نوام خوش باشم. همش مثل احمق و زندگی کردم، ولی هنوز این شانس دارم که لااقل تو آرامش بمیرم. همه چی ردیفه؟ آره، میتونیم بریم. بیا عزیزم، صبونت حاضره. باش، الان میام. چی شده؟ هیچی نیست. بگو دیگه. بابام نمیتونه بیاد تولدم، الان اسمس داد. خب باشه، من که هستم. مامان تو که همیشه هستی. خب میدونی که بابات باز پلیس شده، کاراش خیلی زیاده، طبیعیه که سر شلوغ باشه. باشه، بدون بابا تولد میگیریم. یک دو، زود باش سرهنگ، گروهان به پیش. خوب گوش کنین، هیچ کس به سینان چیزی نمیگه، سوتی نمیدین، خب؟ گرفتی سرهنگ جون؟ باشه پسرم، فهمیدم. خوبه، ببینین، سینان نمیدونه منم میام. من اول میرم هدیهشو میگیرم، بعدش میام اونجا. شما هم رسیدین زنگ میزنی به بانو، اونم یواشکی راتو میده تو خونه و نمیذارین سینان چیزی بفهمه. متوجه شدین؟ اما برا جان خدا فهمیدیم، چهار بار گفتی. بلبل زبونی نکن، اونجا میبینم تو. مبارکه بابا. ممنون نیازی. بفرمایید اتاق بچه رو بهتون نشون بدم. آیشه گل میاد؟ گفته بود میاد. اون وکیله بود، اسمش چی بود؟ مته دوروکان. مته، اونم دعوت کنین، رسمن ازش تشکر کنین. نگران نباشین، من بهش زنگ میزنم پیغامتون رو میرسونم. آقایون، یه دقیقه به حرفم گوش کنین. خیلی وقته که میخوام چیزی که تو ذهنم رو با شما هم در میون بذارم. همونطور که میبینین دیگه پدر بزرگ شدم، حقمه که زندگی آرومی داشته باشم. صدرالدین پسرمه، عزیزمه. ازتون میخوام همونطور که به من احترام میذارین با اونم همینطور رفتار کنین.
من دیگه نیستم. از این به بعد رئیس خانواده عمان صدرالدین عمانه، هم پدر پسرشه هم بابای تک تک شما هست. هر کی اعتراض داره همین الان بگه. اگه یه وقت شرمندم کنی هر چی دیدی از چشم خودت دیدی. شرمندت نمی کنم بابا، خیالت راحت. هر چی بابا بگه همون درسته. اما ما گوش بفرمانی. این چرفی صفه، ما برادریم. ایوالا ماله. سلام آیه شکل، متن. سلام، چطوری؟ خوبم، همین الان داشتم میرفتم بیرون. چند دقیقه پیش وکیل پدرت سما زنگ زد، دعوتم کرد. عجب، واسه چی؟ نمیدونم، فکر کنم واسه تشکر و این حرفا. خیلی خوب فهمیدم. تو هم داری میری اونجا؟ آره. میشه بیام دنبالت با هم بری؟ راستش آدرس رو دقیق متوجه نشدم، نزدیکای خونه تو هم الان. باشه، پس بیا منتظرت. خیلی خوب، تا چند دقیقه دیگه میرسم. میبینمت. بابا راجع به این قضیه چیزی بهت گفته بود؟ بفرمایید. بفرما. تو چیزی گفتی؟ حالت خوبه؟ خوبم. بد به نظر میام؟ چه میدونم، گفتی بفرمایید و این چیزا سر در نیاوردم. کی؟ چی شده؟ تو خیلی خسته شده، بیا بشین یه خورده استراحت کن. عزیزم بیا یک دو لقمه صبونه بخور. مامان به خدایی چی من ندارم. دیگه دارم عصبانی میشم. بیا ماما، هوا که خیلی گرمه، تو خونه میخوردیم دیگه، خب برای چی آخه؟ بیا ببینم. بیا. تولدت مبارک. تولدت مبارک. باورم نمیشه. بیا اینجا ببینم. پری تو هم اومدی؟ تولد باقیت مبارک سینا. خیلی ممنون. اشکال نداره، بیا منو بغل کن. پسرم ببین بابات اینجاست، عمو سرهنگ اومده، اول بزرگترا دیگه. باشه باشه، یه لحظه صبر کن الان میام. بیشین پشت میز دیگه آقا. صبر کنیم بابا، نمیشه که ندید بدید بازی در بیاد. آره، اون صندلی دیگه مال توه. بیشین. بفرمین صدرالدین خان. نگاش کن فوری دست گرفت. صدرالدین خان نه پسر، از این باید اسمش بابا صدروه. بهش میاد بابا صدو. <تص->
یه وقت سوء تفاهم نشه، باید بگردیمتون. خیلی خوب، میتونیم بریم. دوستان عزیز، یه لحظه به من گوش کنین. یه لحظه خانمای محترم، خانمای اون پشت، آقایون بیاین جلوتر بفرمایین. الان در حضور شما عزیزان این هدیه نفیس و خاص و فوق‌العاده رو تقدیم میکنم به صاحبش، بی نظیرترین و آخرین شاهکار مهندسی کشور برای سینان کارایل از طرف بنده به صورت سفارشی ساخته شده. تو کل دنیا فقط و فقط یه دونه ازش وجود داره. صادقانه میگم که مهندس طراح این ماشین نوبل گرفت. حتما نوبل ادبیاته، آخه هیچ ربطی به مهندسی نداره. حالا دیگه بیا اینجا ببینم، بیا نفسم. سینان کارایلو به اتاقه که هواپیما دعوت میکنم، بفرمایین قربان. وقتی میبینم جوانای با استعداد من بکت این چیزا رو درست میکنن احساس غرور میکنم. حالا باید یکی اینو جمع کنه، ولش کن. اینا دیگه کی هم؟ من گفتم بیان، بچه ها خوششون میاد. ای بر جایزم رو برده. پسرم این چه حرفیه مگه بچه؟ اما ما جون خودت بزا من رو بچه می کنم، به خودت تو چهار دست با نرستم بابا. تازه سیبیلو حق داره هم نکنم، بزا دو دقیقه خوش باشه دیگه. ببخشید دستشوی کجاست؟ داخله، بعد از آشپزخونه در اول. ممنونم. میگم بابا تو مطمئنی این کار میکنه؟ پسرم این چه حرفیه میزنی؟ رفتم 0 کیلومتر تحویلش گرفتم، مسیر رو با همین اومدم. اصلا درست نیست برای بچه ها خالی ببندیم. دو دقیقه صبر کن، کار میکنه. بذار برم دستمو بشورم بیام درستش میکنم. حلش بده. سکه یه پولم کردی، مثلا خواستیم یه ماشین کادو بدیم، آبرومونو بردی بابا. شرمنده داداش، اصلا حواسم نبود. شما بفرمون برو. شما کی هستی؟ اومدیم سلام دوستمونو برسونیم. وای خیلی خوشگله. میگم مامان زنگ بزنم من خاله آیشه گل تشکر کنم. آره حتما. خیلی ممنون. برگرد بینا، میگم بچه ها از شوخی گذشته. اون یارو که پویراز گفت اسمش تو پرونده است افق بود، چی بود؟ باید پیداش کنی. خوبه، خیلی خوبه، سری را افتاد. نگران نباش آقا، تو لب تر کن، هر جا باشه پیداش میکنی. تو همتون گرم. الو آقای صدرالدین عمان؟ بله خودمم. سلام، حتما دکتر فرید رو میشناختین، چند ماه پیش فوت شدن. پرونده بیمارشون دست ماست. دکتر فرید تشخیص دادن که شما عقیق هستین. یه روش درمانی جدید داریم، پیشنهاد میکنم امتحان کنیم. چی شده؟ من دقیق متوجه نشدم. یعنی من اشتباه میکنم؟
پروندهتون الان رو میزه، اگه بخواین بفرستمش ببینینش. تشخیص دادم که شما عقیقی. شگول. سلام سینان، خوبی؟ هدیه‌ام رسید؟ آره رسید، خیلی قشنگه. خاله میگم تو نمیای اینجا؟ نه عزیزم من نمیام، یکم کار دارم. آقا صابر عزیزم اونجا چه خبره؟ سینان کجاست؟ چی شده آیشه کن؟ نمیدونم سینان، تونتر برو میته، باید بریم پیش سینان، انگار صدای اسلحه شنیدم. سینان صدا ما میشنوی؟ کمیسر خوبی؟ بگیرینش، نذارین در بره، بگیرینش. سینان، سینان حالتون خوبه؟ با ایران سینان نیست. همه خوبن؟ سینان کجا؟ همه خوبن؟ تو چی پسرم خوبی؟ همه تو خوبی؟ سینا کجا؟ سینا کش؟ Geceler derin derin